نقابوفوبیا در پاساشوروی پهن شده تا به قزاقستان هم رسید. در خبرها گفته می شود که سنت قزاقستان قانون بررسی می کند که پوشیدن لباس های روی پوش را در جایهای جمعیتی منع می کند، از جمله نقاب که بعضی مسلمان زنان می پوشند. تنها حالتهای استثنایی اینهایند: نقاب طبی، لباس کاری مخصوص و حالتهای شبیه این. قزاقستان میتواند آخرین کشور آسیایی مرکزی شود که پس از تاجیکستان، ازبکستان و قرقیزستان پوشیدن نقاب را منع میکند. گفته می شود که قبول قانون نو برای تأمین کردن امنیت، حفظ ارزش‌های دنیوی و نگاه داشتن هویت ملی قزاقستان ضرور است. ولی اگر به تاریخ مردم آسیای مرکزی نگاه کنیم، پس از آنکه این مردم اسلام را قبول کردند، زنان با اخلاص و صادقانه نقاب می پوشیدند. بسیاری از تاریخ شناسان میگویند که نقاب را میتوان یک قسم لباس عنعنوی یا ملی مردمان آسیای مرکزی مثل قزاقستان، تاجیکستان، ازبکستان و قرقیزستان دانست. ولی امروزها معلوم نیست که حکومت‌های حاضره این کشورها از کدام لباس ملی حرف میزنند، وقتی که لباس اصلی مردم که ریشه در دین و فرهنگشان دارد نادیده گرفته می شود. با گفته سیاستشناسان، با بهانه محافظت لباس ملی، هدف این کشورهای حاضره این است که مردم را از دین اسلام دور کنند. اگر چنین رفتار ادامه یابد، ممکن است که نسل به نسل مردم از دین و عنعنه‌های اسلامی خود جدا شوند و رابطه‌شان با فرهنگ گذشته‌شان سست گردد. بسیاری ها تنقید میکنند که این گونه قانون ها حقوق های اساسی انسان، به خصوص حقوق زنان مسلمان را پایمال میکنند، زیرا برای بسیاری از آنها نقاب پوشیدن یک قسم اعتقاد دینی شخصی آنهاست. در روسیه هم بعد آنکه بعضی گروه ها خواستار منع نقاب شدند، در دمع دولتی پیشنهاد محدود کردن حجاب در مکتب ها و جایهای دیگر بررسی شد، اما با شرافت اعتراض و واکنش مردم، خصوصا عالمان دین اسلام، این تصمیم موقتا قطع کرده شد. برخی از علمای روسیه که همزمان سیاستمدار هستند آگاه کرده بودند که اگر امروز نقاب منع شود، فردا حجاب هم میتواند زیر فشار افتد و همین طور هم شد. افسوس که در کشورهای ازبکستان، قرقیزستان و تاجیکستان مردم به قرارهای و قانونهایی که نقاب یا حجاب پوشیدن زنان را منع میکنند اعتراض جدی نکردند و با قوت از آنها حمایت نکردند. از همین رو مردم در قزاقستان باید به این گونه قرارهای حکومت جواب دهند و اعتراض کنند تا حق زنهای مسلمان مثل پوشیدن لباس اسلامی پایمال نشود.